میرسیم به قسمت کی فریمینگ و در واقع انیمیشن. شما اگر همین کلیپ رو دابل کلیک بکنید و در پنجره موشن باز بشه، اجازه بدید من لیاتم رو ببرم عوض کنم و مثلا تو آب رو بزنم، لیات راحت تری برای کار انیمیشن. همونطور که شما اینجا میبینید مشخصات اسکیل، روتیشن و حالا غیره رو من دارم میبینم. یه آیکون کوچیک اینجا شما میبینید که در واقع همون ایجاد کی فریمه. من اگه بخوام توی این زمان کلیپ من به این ابعاد باشه و توی این لحظه خیلی کوچیکتر شده باشه یا بزرگتر شده باشه، میتونم با اومدن به اون زمانی که میخوام و زدن یک کلیک روی این آیکون که کی فریم ایجاد میکنه و برگشتن توی زمان و تغییر اون، مثلا من میخوام اینو تبدیل کنم به سی، یک انیمیشن ایجاد بکنم. در واقع اگه من این پنجره رو بزرگتر بکنم برای شما، همونطور که شما میبینید عین همین اتفاقی که توی اینجا میفته و این فلش وقتی به این شکل میشه بزرگتر یا کوچکتر، شما میتونید بکنید ترک رو. اینجا هم به همین شکل میتونید این قسمت رو کوچکتر یا بزرگتر بکنید و دقیقا با کامند مثبت هم یا منفی کوچکتر و بزرگتر بکنید جایی که میخواید کار بکنید رو. خب حالا من میرم روی اون کی فریم مورد نظرم و این کی فریم رو مثلا میبرم بالاتر یا جابجاش میکنم و به زمان دیگه ای تغییرش میدم، مثلا میبرمش روی فریم 1.10 یا میبرمش عقب یا توی آخرش میتونم من از قابم بزرگتر هم بکنم تصویر رو. این همین اتفاق برای تمام این مشخصات صدق میکنه. شما اگر بخواید اول کار کلیپتون اینجا باشه و در مثلا این زمان بیاد و اینجا باشه، شما میتونید با ایجاد کی فریم توی این زمان ها در واقع برای کلیپتون یک انیمیشن ایجاد بکنید. توی این پنجره اگر شما روی هر کدوم از این کلیک ها رایت کلیک بکنید یا کنترل کلیک بکنید، میتونید با زدن کلیر اون کی فریم رو پاک بکنید. به طور مثال من ممکنه اینجا بخوام یک کی فریم جدید ایجاد بکنم. برای کی فریم جدید هم شما هم میتونید این آیکون رو بزنید، هم میتونید با گرفتن Alt یا Option که ابزارتون رو تبدیل به یه قلم میکنه یک کی فریم ایجاد بکنید و حالا اون رو جابجا بکنید، بزرگ یا کوچیکش بکنید یا اون کاری رو که دوست دارید انجام بدید. وقتی من روی این یکی کی فریم کلیک میکنم، شما میبینید که یه عنوان دیگه به غیر از کلیر به اسم اسموت به من میده که همونطور که دیدید این اتفاق رو نرمتر و لطیفتر میکنه. من اگر این رو برگردونم به همون حالت کورنری یا همون تیز، این بار اوله، یه بار دیگه با هم میبینیم و حالا بار دوم که نرم میشه. C'est un beau romance. خب فکر کنم هنوز یه مقدار. C'est un beau romance. بله خیلی نرمتر و در واقع اون تیکی که توی تصویر بود کمتر شد. برای جابجا کردن کی فریم ها شما فقط کافیه اونها رو انتخاب بکنید و به اون زمان مورد نظرتون ببرید. و این ساختار کی فریمی کلن توی فاینال کات ثابته، یعنی شما هر چیزی که میبینید از این آیکون ها کنارش داره، مثلا کراپ، فرض کنید که من بخوام تصویرم توی ابتدا خیلی کامل باشه ولی وقتی به اینجا رسید تصویر به این شکل بریده شده باشه، همونطور که شما میبینید، یا مثلا فدر هم داشته باشه. این کی فریم ها اینجا ایجاد میشن با بردن موس به اینجا و بزرگ کردن این فضا میتونم با دقت بیشتری روشون کار بکنم یا اگر نخواستم هر کدوم از این کی فریم ها رو حذف بکنم. اگر شما کل کی فریم های یه قسمت هم خواستید حذف بکنید، میتونید با زدن این ضرب در تمامشون رو پاک بکنید و به حالت اول برگردونید.
آخرین مطلبی که در مورد کی فریم میمونه، اجازه بدید من این تصویر رو برگردونم به حالت اصلی. این آیکون کی فریمی که اینجا وجود داره، اگر شما این آیکون رو روش یک تک کلیک بکنید و فشار بدید، براتون یک کی فریم ایجاد میکنه و مثلا اگه توی این زمان اینجا باشه و من این آیکون کی فریم رو بزنم و اینجا مثلا این تصویر رو بیارم اینجا، کوچیکترش بکنم، بچرخونمش و حالا تصویرمو پریوی بکنم، شما می‌بینید که اتفاقات انجام شد و اعمال شد. این آیکون کی فریم اینجا فقط برای بیسیک موشن کی فریم ایجاد میکنه و کراپ، یعنی در واقع شما توی دیستورت، البته توی دیستورت هم کی فریم ایجاد میکنه، یعنی در واقع از اینجا تا اینجا برای همه متغیرها یک کی فریم میزنه. ممکنه شما این کراپتون نخواهید که کی فریم بخوره، ممکنه مثلا دیستورتتون نخواهید که کی فریم بخوره، یا ممکنه که بخواید که این اتفاق بیفته. در هر صورت این کلیت هم میتونه برای شما ایجاد کی بکنه، ولی همونطور که گفتم اوپاسیتی شما رو تغییر نمیده و میزان اوپاسیتیتون رو باید حتما دستی کی بزنید. در مورد اوپاسیتی نکته جالبی هست که توی درس بعد با هم میبینیم.